تنش‌ها در امپراتوری هخامنشی در سالهای پایانی داریوش دوم به اوج رسید. پروشات، همسر قدرتمند داریوش، با دخالت‌هاش خشم درباریان رو برانگیخت و دو پسرش، اردشک و کوروش، بر سر جانشینی رقابت داشتند. داریوش در 405 پیش از میلاد درگذشت و طبق وصیتش اردشک با عنوان اردشیر دوم پادشاه شد و کوروش فرماندار آناتولی. اما کوروش که در سارد مستقر بود، لشکری با مزدوران یونانی آماده کرد و در 401 پیش از میلاد به سمت ایران اومد تا تاج و تخت رو از برادرش بگیره. در نبرد کناکسا، کوروش در ابتدا دست بالا رو داشت، اما با مرگش در میدان لشکرش از هم پاشید و اردشیر دوم پیروزی رو به دست آورد. اما چالش مهم اردشیر دوم در راه بود. اردشیر در آغاز سلطنتش با شورش‌های داخلی متعددی روبرو شد. همزمان با پایان جنگ پلوپونزی، اسپارتی‌ها به غرب آناتولی حمله کردند و در 395 پیش از میلاد در یورش غافلگیرانه‌ای تا نزدیکی سارد پیش رفته و اطراف شهر رو تاراج کردند. این گستاخی خشم اردشیر رو برانگیخت. او لشکری عظیم به فرماندهی فارناباز، سردار پارسی، اعزام کرد و با برخی دولت شهرهای یونانی متحد شد. در 394 پیش از میلاد، نیروی دریایی هخامنشی در نبرد کنیدوس شکست سختی به اسپارتی‌ها تحمیل کرد. این پیروزی راه رو برای پیمانی تاریخی باز کرد. در 386 پیش از میلاد در شوش صلح شاه یا صلح آنتالسیداس امضا شد. یونانی‌ها پذیرفتند که شهرهای غرب آناتولی به هخامنشیان بازگردند. اما شورش‌های داخلی همچنان امپراتوری رو تهدید می‌کردند. پس از صلح شاه، اردشیر دوم با 47 سال سلطنت طولانی ترین پادشاهی هخامنشی رو رقم زد. او در برابر یونانی‌ها پیروز بود، اما از دست دادن مصر حسرتی ابدی بر دلش گذاشت. در 358 پیش از میلاد اردشیر درگذشت و پسرش با عنوان اردشیر سوم بر تخت نشست. اردشیر سوم پادشاهی مصمم و بیرحم، عزمی راسخ برای بازگرداندن شکوه هخامنشی داشت. او امپراتوری رو از توطئه و آشوب پاک کرد و با اقتداری آهنین راه داریوش بزرگ رو ادامه داد. اردشیر سوم برای مهار ساتراپ‌های خودسر فرمانی قاطع صادر کرد. همه ساتراپ‌ها باید مزدوران رو مرخص کنند. نافرمانان از جمله ساتراپ‌های آسیای صغیر با خشم اردشیر روبرو شدند و به سرعت سرکوب شدند. این اقدامات نظمی آهنین به امپراتوری بازگردوند و پایه‌ای محکم برای لشکرکشی‌های بعدی فراهم کرد. پس از سرکوب آشوب‌ها، اردشیر نگاهش رو به مصر دوخت. سرزمینی که از زمان پدرش از دست رفته بود. لشکرکشی اولش به مصر شکست خورد، اما اردشیر که روحیه تسلیم ناپذیر داشت ناامید نشد. در 343 پیش از میلاد او لشکری عظیم با 10,000 سرباز و ناوگانی نیرومند آماده کرد و به مصر یورش برد. پارسیان با استراتژی بی‌امان مصری‌ها را در هم کوبیدند. اردشیر با خشونتی بی سابقه شهرها را تسخیر و خود را فرعون مصر خوند. پادشاهی هخامنشی که تاج فراعنه را بر سر گذاشت و شکوه امپراتوری را احیا کرد. اردشیر با کاروانی از غنایم و پیشکش‌های مصری به تخت جمشید بازگشت. پس از حدود 60 سال مرزهای هخامنشی به گستردگی دوران داریوش بزرگ رسید. اما این شکوه زیر سایه تهدیدات جدیدی قرار داشت که امپراتوری رو به سوی سرنوشتی نامعلوم می‌برد.